باورتون نمیشه اگر بگم این شیرینی های تر برشی که فوق‌العاده پرطرفدار هست رو به راحتی میتونی داخل منزل بدون فر آماده کنی و از خوردنش لذت ببری. بافت این شیرینی فوق‌العاده نرم و لطیف و اسفنجیه، طوری که به راحتی تو دهن آب میشه. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی های فوق‌العاده لطیف و خوشمزه رو آماده کنیم. 4 تا تخم مرغ رو داخل ظرف میریزیم به همراه نصف قاشق چایخوری وانیل و 1 لیوان سرخالی شکر. توی این شیرینی ما دیگه نیازی به ترازو نداریم و با لیوان به راحتی میتونید این شیرینی رو آماده کنید. اما اگر دلتون میخواست که با ترازو اندازه بگیرید، من اندازه ها رو به گرم داخل کپشن برای شما نوشتم، میتونید ببینید و استفاده کنید. همه مواد رو حدود 6-7 دقیقه با همزن دستی خوب هم میزنیم تا مواد کاملا کرم رنگ و هجین بشه. ببینید حتما باید موادتون رو خوب هم بزنید. باید به این مرحله برسید وگرنه بافت شیرینی شما اون بافتی رو که میخوایم پیدا نمیکنه. 1/3 لیوان آب ولرم، 1/3 لیوان فرانسوی روغن مایع با هم مخلوط میکنیم. فقط در حد مخلوط شدن باید مواد رو هم بزنید. این شیرینی به قدری راحت، لطیف و فوق‌العاده خوشمزه است که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشق طعم و مزه و راحتی این شیرینی میشید. یه ظاهر فوق‌العاده شیک و مجلسی داره که برای دور همی و مهمونی هم حسابی مناسبه. 1.5 لیوان فرانسوی آرد سفید قنادی رو با 1 قاشق شربتخوری بیکینگ پودر و نوک قاشق چایخوری نمک من از قبل 3 بار الک کردم و کم کم به مواد اضافه میکنم و فقط در حد مخلوط شدن هم میزنم. اگر موادتون رو توی این مرحله خیلی هم بزنید باعث میشه که پف موادتون بخوابه و شیرینیتون اون حالت اسفنجی بودنش رو دیگه نداشته باشه. همونطور که گفتم فقط در حد مخلوط شدن. من موادم رو توی 2 تا ظرف جدا به طور مساوی میریزم و به یکیش 1 قاشق غذاخوری پودر کاکائو اضافه میکنم برای اینکه شیرینی کاکائویی هم داشته باشم. اگر شما نخواستید میتونید این مرحله رو دیگه انجام ندید. شعله پخش کن رو روی حرارت قرار میدم از نیم ساعت قبل تا خوب داغ بشه. مایتابمون رو هم کفش رو با روغن مایع خیلی خیلی کم چرب میکنیم. 2 لایه کاغذ روغنی پهن میکنیم و مواد رو همزمان میریزیم داخل تابمون. توی این مرحله دوستان زمانی که دارید پودر کاکائو رو مخلوط میکنید خیلی هم نزنید. همزمان همونطور که گفتم 2 تا مواد رو با هم میریزیم داخل تابه و خیلی راحت بعد از پخت شما میتونید 2 رنگ شیرینی داشته باشید. درب تابه رو میبندیم و میذاریم روی حرارت و 5 دقیقه اولیه مقدار حرارت متوسط باشه و بعد از حرارت متوسط یه مقدار حرارتتون رو کمتر کنید و حدود 20 دقیقه تا 25 دقیقه اجازه بدید تا این شیرینیتون کاملا پخته بشه. ببینید الان شیرینی من رویش کامل بسته شده. کمتر از 20 دقیقه تا 25 دقیقه درب مایتابه رو باز نکنید. با یه خلال چوبی تست بگیرید. اگر که به خلال نچسبید نشون دهنده پخت کامل هست و باید از داخل تابه در بیارید تا خنک بشه. دلیل اینکه یه مقدار مواد من به سمت راست کشیده شده بود این بود که من حواسم نبود و تابه یه مقدار شیبدار بوده، در صورتی که باید تابه صاف باشه که موادتون حرکت نکنه. بعد از اینکه کیک کاملا سرد شد برش بدید اطرافش رو و خیلی تر و تمیز این کار رو انجام بدید. وسط هر 2 لایه رو ببرید و لایه وانیلی و لایه شکلاتی هر کدوم رو باید به 2 قسمت مساوی تقسیم کنید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید روی کیکتون رو با یه مقدار شیر یا آب میوه و یا هر چیزی که دوست داشتید میتونید یه مقدار نمدار کنید. من از شیر و شکلات و یه مقدار وانیل که روی حرارت گرم کردم استفاده کردم. روی کیکتون رو حتما مرطوب کنید، نگران نباشید.
این کار باعث چسبیدن خامه به اسفنجتون میشه و خیلی بهتر میتونید کارتون رو انجام بدید، ضمن اینکه طعم بهتری هم به شیرینیتون میده. بعد از اینکه سطح کارتون رو نمدار کردید، خامه فرم گرفته رو بهش اضافه میکنید. چون در آموزش شیرینی رولت سوال خیلی زیادی از خامه و فرم دادنش داشتید، مجدد تصمیم گرفتم که این قسمت رو براتون توضیح بدم. ببینید خامه ما خامه قنادی هست، خامه فرم نگرفته که من از لوازم قنادی تهیه میکنم. خامه ها اولی که میخواید استفاده کنید باید داخل فریزر نگهداری کرده باشید، از داخل فریزر خارج کنید، نیم ساعت تا 1 ساعت بستگی به گرمای هوا داره بذارید تو محیط آشپزخونه تا یه مقدار باز بشه، مثل حالت اولی که نشونتون دادم قبل هم زدن. زیاد آبکی و شل بشه دیگه قابل فرم دادن نیست. حتما باید خامه سرد باشه، کاسه و پره های همزن رو حتما سرد نگه دارید، یعنی اینکه قبل از استفاده کاسه و پره رو داخل فریزر بذارید 10 دقیقه بمونه، خوب که یخ کرد بعد میتونید فرم بدید. اگر محیطی که زندگی میکنید خیلی گرمه میتونید یک کاسه یخ زیر کاستون بذارید تا خامه رو بهتر فرم بده. اول باید 1 دقیقه با دور تند همزن خامه رو بزنید، 30 ثانیه صبر کنید، مجدد 1 دقیقه هم بزنید و این کار رو همچنان ادامه بدید تا زمانی که خامه شما فرم بگیره. اگر خارج از کشور هستید میتونید از خامه های 30 تا 35% چربی استفاده کنید و اگر داخل ایران هستید که خامه های فرم نگرفته به راحتی داخل لوازم قنادی ها به فروش میرسه توی ظرف یا پاکت با وزن نیم کیلو، 1 کیلو و 5 کیلو. من خودم از برند کولاک استفاده میکنم، برند کالا هم برند خیلی خوبیه و اینکه طعم خیلی خوبی هم دارن این برندها. بعضی از دوستان میگفتن که خامه ما به هیچ عنوان شکل نمیگیره، فرم نمیگیره. حتما در ابتدا خامه شما خیلی بیش از حد گرم شده دوستان. خامه فقط باید در حدی گرم بشه، باز بشه که شما بتونید با همزن همش بزنید. ظرفی هم که استفاده میکنید خیلی مهمه، خیلی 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 بهتر هستش که از ظرف استیل برای هم زدن استفاده کنید. امیدوارم که توضیحاتم برای فرم دادن خامه کامل بوده باشه. اگر سوالی براتون پیش اومد حتما برام کامنت کنید، حتما جواب میدم. ببینید روی سطح کارمون رو خامه کشی میکنیم. میزان خامه بستگی به ذائقه و سلیقه شما داره. بعد از اینکه کامل لبه پایین رو خامه کشی کردید، اون نیمه دیگه کیکتون رو روی نیمه اول قرار بدید، با دست یه مقدار فیکسش کنید، 2-3 ساعت داخل یخچال استراحت بدید و بعد هم به شکل مربع، مستطیل، هر شکلی که دوست داشتید برش بدید و بعد با خامه و میوه، شکلات یا ترافل هر چیزی که دوست داشتید میتونید تزیین کنید. اگر دوست داشتید که این شیرینی رو داخل فر هم آماده کنید، میتونید داخل سینی 20% موادتون رو بریزید داخل فری که با دمای 180 درجه از قبل گرم شده به مدت 1 ربع تا 20 دقیقه تا زمانی که کیکتون پخته بشه و بعد هم بقیه مراحل مثل ویدیو عمل میکنید. من خودم هم از تابع 20% استفاده کردم. دوستان اگر به هر دلیلی خامه فرم گرفته رو نمیتونستید خودتون آماده کنید، اگر خامه در دسترستون نبود یا اگر همزن نداشتید، به راحتی میتونید از شیرینی فروشی ها یه مقدار خامه فرم گرفته تهیه کنید و برای انواع شیرینی و کیکی که داخل منزل میخواید درست کنید استفاده کنید. امیدوارم از دیدن این آموزش لذت برده باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.